سلام دوستای عزیز، امروز میخوایم درباره ساگ شفاخانه و شما بگوییم که بعد از زایمان برای طفل و مادرش چی چیزی ضروری است در شفاخانه. خب انشالله اگر زایمان طبیعی باشه ما 3 روز در شفاخانه میمونیم و چیزایی که ما بر طفل گرفتم که ضروری است بر شما میخوایم بگوییم. 3 تا از اینا زیرپرانی یا بودی گرفتم، 3 دانه هستن. و دیگه از این سرهمی یا پیژامه است. چون طفل در هوای سرد در دنیا میاد، تقریبا زمستان دیگه هوا سرد است، من لباس های گرم گرفتم. و یه هم دیگه سرهمی هست. سه تا از اینا گرفتم و دیگه لیلگرک که میشه لازم شوه، کلا 2 تا کلا گرفتم و جورابک های خود و یم دستکش، چون هوام سرد است. وقتی بچه در دنیا میه معمولا کمی سردم است، سردش میشه. و یم چیزی که برخوا است، یعنی مثلا میتونیم در جای کمپل از طرف شو از استفاده کنیم، چون این هم راحت است و هم مثلا احتمال خفگی چیزا نداره. هم تا خورده کلان میشه و از اینجا باز میشه، وقتی بخوای خورد کنی خورد میشه. این خیلی بهتر از کمپل است برای خواب. از این گرفتم دیگه. یک تا کمپل هم گرفتم که از طرف روز مثلا بچه رو همراهش بپیچانیم. و این هم خشک یا جان پاک، چون در شفاخانه بچه اما میده اینا هم لازم است. ما 2 تا گرفتم چون 3 روزی که میمانیم، روز اول وقتی در دنیا میه بچه را حمام نمیده و روز 2 و 3 معمولا بچه را حمام میده. از اینا گرفتم. و یه وسایل حمامش، این هم شامپو است و هم صابون، هم بر بدنش است و هم بر موها، که شامپوش خیلی خوب است. وقتی در چشم بچه برم هیچ سوزشی چیزا نداره، هیچ ضرر نداره، یعنی واقعا شامپوش عالی است. ما از اونجا از دوستان معلومات خواستیم، اونا بر من همین شامپو رو پیشنهاد کردن و من همین رو گرفتم. این هم لید توالت که وقتی ما میتونیم استفاده کنیم بعد از که پمپر بچه رو عوض کردیم. مثلا وقتی بچه رو مثلا نشوشتیم میتونیم از این در جای آب استفاده کنیم. امرای از این
پختگکایش هست، هم که میبینیم پختگکایش هست که همراه از استفاده میشه. و یم روغن بدنش، روغن بر ماساژ هست، بر جانش هست. از این گرفتم. دیگه چیزی که ضروری هست یم دستمال مرطوب و یم پمپر شماره 1 از 2 کیلو تا 4 کیلو که هست. از این بر احتیاط آدم بگیره که مثلا میشه لازم شد بیمارستان یک وقت. حالا بیمارستان گفته که مثلا پمپر میده، ولی بر احتیاط من مثلا میگیرم. یم چیزهایی بود مال بچه. خب دوستا، چیزهایی که بر خود مادر لازم است: نوار بهداشتی باید بگیریم. و دیگه من 2 تا شلوارای گرم گرفتم چون هوا سرد است. همونطور که میبینین زیرش پشم داره. خب 2 تا شلوار گرم، دیگه جاکت گرفتم چون میشه لازم شوه. یه هم لباس خواب است که یخنش باز میشه راحت، مثلا برای وقتی که بچه رو بخوایم شیر بدیم. و دیگه چیزی که خیلی ضروری است جوراب گرم، چون جوراب گرم خیلی مهم است، چون از پا آدم مثلا بیشتر سر دادم میشه. ما جوراب گرم گرفتم. و دیگه یم سوتین مخصوص شیردهی، مخصوص مادرای شیرده است که از اینجا باز میشه راحت. اینم از این. و یک دست لباس دیگه هم گرفتم که یم همتا که میبینین یخنش باز میشه راحت بر شیردهی است. باز هم جوراب گرم و همچنان سوتین مخصوص شیردهی. من 2 تا گرفتم. و یه سرپایی که مثلا در وقت شفاخانه آدم روی شفاخانه را موره، یه هم سرپایی که خیلی مهم است با جوراب گرم. سرپایی گرم و جوراب گرم خیلی مهم است. و دیگه داخل از که چیزای ضروری که بر خودم لازم است ماندیم: صابون است، خمیر دندان، برس دندان و اینم ژل دست، شانه و 2 تا کشموی هم برای احتیاط ماندیم که میشه لازم شود. و اینم از این خوشبو کننده. و یک چیز دیگه، اینم بر مادرای شیرده است، یعنی زنایی که مثلا شیرش زیاد باشه.
از اینا میتونه استفاده کنه که روی لباسایش مثلا شیرش بیرون نشونه و لباسایش لکه نشونه. این خیلی خوب است. اینم از این. خب اینا را من داخل یک پاکت میمانم که یعنی راحت تر باشه. که میبینیم پمپرم یک بسته اگه بگیریم جای خیلی زیاد میگیرم. من چند تایی به محض احتیاط داخل از پاکت مندیم. خب دوستا، این هم بود از چمدان شفاخانه و چیزهایی که بر طفل و مادرش ضروری بود بر شما دوستان نشان دادم و گفتم. تا ویدیوی بعد، خدا یار و نگهدارتان.